از مارس سال 2015 که یک ائتلاف عربی به رهبری عربستان سعودی به یمن حمله کرد، یمنی‌ها بارها دست به پرتاب انواع موشک‌های بالستیک برد کوتاه و بلند به طرف مواضع عربستانی‌ها و نیروهای حامی اونها زدند. در این برنامه بررسی پیشینه موشک‌های بالستیک ارتش یمن و موشک‌های استفاده شده اونها طی جنگ داخلی خواهیم پرداخت. یمن پیش از حمله عربستان نیز موشک بالستیک داشت. در واقع زمانی که کشور یمن به دو بخش شمالی و جنوبی تقسیم شده بود که با یک درگیری در حال جنگ بودند، هر دو دست به خرید موشک بالستیک از شوروی زدند. یمن شمالی برای اولین بار در سال 1981 دست به دریافت 40 موشک اسکاد بی با برد 300 کیلومتر و 6 لانچر پرتاب زد که آنها رو برای علیه ساختمان‌های مهم در یمن جنوبی به کار می‌برد. ولی به دلیل دقت بسیار پایین این موشک عملاً هیچ دستاوردی نداشت. این کشور 2 سال بعد 12 پرتابگر و تعدادی راکت فراگ با برد 70 کیلومتر نیز از شوروی دریافت میکنه. یمن جنوبی نیز برای مقابله با این حملات گفته شده 115 موشک بالستیک توچکا با برد 120 کیلومتر و 4 پرتابگر خریداری کرده. اگرچه بسیار از منابع معتبر میزان واقعی توچکاها را بین 20 تا 40 تیر میدونن و معتقدند که این قرارداد هرگز به شکل کامل اجرا نشده. اینکه چند موشک و راکت فراگ طی جنگ بین این دو یمن شلیک شد مشخص نیست که بشه گفت چقدر از اونها باقی مونده. بعد از اینکه دو یمن به یک کشور تبدیل شدند، حکومت یمن متحد باز به خرید موشک بالستیک ادامه داد. این کشور 45 تیر موشک بالستیک هواسانگ 6 با برد 650 کیلومتر از کره شمالی دریافت کرد. بعد از حمله عربستان به یمن، یمنی‌ها که عملاً فاقد هر گونه توانی برای مقابله با حملات هوایی بودند، تصمیم به پرتاب موشک‌های بالستیک، البته در مرحله اول از نوع کوتاه‌برد گرفتند. مسئله اساسی برای یمنی‌ها این بود که بسیاری از موشک‌های بالستیک قبلی اونها قابل استفاده نبود. بخشی از موشک‌ها از جمله اسکادهای دریافتی از شوروی دیگه تاریخشون تموم شده بود و قطعات حساس اونها باید عوض می‌شد. موشک‌های سوخت جامد مثل توچکا هم در آخر عمر خود بودن ولی مسئله بزرگتر این بود که به دلیل جنگ داخلی که در یمن از قبل حمله عربستان بود، ارتش یمن و نیروهای وابسته به حوثی‌ها عملاً خالی از متخصص کافی و لازم برای عملیات کردن موشک‌های بالستیک بودند. یمنی‌ها به زودی شروع به تبدیل موشک‌های موجود در نقش زمین به زمین کردند و بدون شک بهترین گزینه موشک سام 2 بود. موشک سام 2 یک موشک پداپندی ساخت شوروی در دهه 1960 که یمن شمالی دست به دریافت حدود 150 تیر از این موشک با چند آتشبار در دهه 1980 از شوروی زد. این موشک‌ها عملاً در هیچ نبردی برای یمنی‌ها به کار نرفت و از این رو در انبارهای این کشور باقی موند. یمنی‌ها این موشک رو تبدیل به یک موشک زمین به زمین کردن و اسم اون رو گذاشتن قاهر و برای اولین بار اون رو در دسامبر 2015 علیه ائتلاف عربی استفاده کردند. این موشک برای اولین بار بر اساس گزارشات بر ضد یک مرکز نفتی در جنوب عربستان به کار رفته. موشک قاهر 1 با تغییرات در سام 2 به دست اومده. سام 2 مرحله‌ایه. مرحله اول سوخت مایع و مرحله دوم سوخت جامده. قاهر نیز دارای 2 مرحله است. مرحله اول مشخصه که بزرگتر شده، ولی اینکه مرحله دوم سوخت جامد یا مایع مشخص نیست. بر اساس برخی از منابع برد این موشک 250 کیلومتر و کلاهک اون 195 کیلومتره. سام 2 دارای لانچر پرتاب ثابته، البته در نقش دفاعی مناسب بود، دست کم در زمان خود. ولی قاهر دست کم بر اساس تصاویر که در 22 دسامبر سال 2015 نشون داده شد، پشت یک کامیون غیر نظامی شلیک میشه. قاهر 2M دیگر موشک بالستیک یمنی هاست که اون نیز بر اساس سام 2 ساخته شده. این موشک دارای برد 400 کیلومتر و کلاهک 350 کیلومتریه. این برد بدون شک با افزودن پیشرانه سوخت مایع با برد بیشتر به دست اومده. البته گزارشات چندانی از شلیک موشک قاهر 2M به دست نیومده.
و به نظر میرسه که این موشک در دورانی اومد که یمنی‌ها به سراغ موشک کروز و پهپادهای انتحاری رفتن، چون که برای اونها ارزان‌تر و راحت‌تر بود. ولی مشکل اساسی حمله به پایگاه‌های عربستان در برد بالا بود. از حمله مراکز مهم این کشور دست به تبدیل موشک اسکاد برای افزایش برد این موشک زد. موشک اسکاد در یمن به دو شکله: نسخه بی با برد 300 و نسخه کره‌ای با نام هواسانگ 6 با برد 550 کیلومتر. یمنی‌ها بر اساس موشک اسکاد دو موشک رو تاکنون رونمایی و به شکل عملی استفاده کردند که شامل موشک برکان 1 و 2. برکان 1 همون اسکاده. در تصاویری به نمایش گذاشته شده هیچ فرقی نداره. از دید بسیار از کارشناسان اینها اسکادهای کره شمالی با برد 550 کیلومتر هستند و از اونجایی که این موشک از سال 2016 تا الان چندین بار در برد بیش از این رقم استفاده شده، احتمالاً کلاهک اون رو کاهش دادن تا برد اون افزایش پیدا کنه. بر اساس تحقیقات وزن کلاهک این موشک 500 کیلوگرمه. برکان 1 در 2 سپتامبر 2016 رونمایی شد. چند بار شلیک موشک برکان 1 بدون اینکه دستاوردی داشته باشه، حوثی‌ها رو به این فکر انداخت که باید کاری بکنن، چون که موشک اسکاد توان لازم برای گذر از دست پاتریوت رو نداشت و باید این موشک ارتقاءاتی به خود میدید. در 6 فوریه سال 2017 یمنی‌ها با نشون دادن موشک برکان 2 یک گام به جلو برداشتند. برکان 2 در چند مدل ساخته شد. نسخه اولیه هیچ فرقی با برکان 1 نمی‌کرد. تنها دارای یک کلاهک مخروطی جدا شونده بود که بسیار به کلاهک موشک‌های ایرانی مثل قیام و قطر شبیه بود. موشک دارای برد 800 کیلومتر بود. نسخه دیگه که سال 2018 رونمایی شد، شباهت بسیاری به موشک قیام داشت. موشک فاقد بالشه انتهای تعادل بود و از کلاهک مخروطی استفاده می‌کرد. یک نسخه از برکان در سال 2019 رونمایی شد به نام برکان 2H، در حالی که برکان 2 در نسخه دوم فاقد بالشه تعادل انتهایی بود، ولی نسخه برکان 2H بالشه تعادل عقبی بسیار کوچیکی داشت که کاملا مشابه موشک بالستیک قیام 2. موشک دیگه یمنی‌ها برکان 3. این موشک برای اولین بار در آگوست 2019 نمایش در اومد. این موشک 1250 کیلومتر برد داره. برکان 3 مثل برکان 2H فاقد بالشه انتهاییه و شکل کلاهک متفاوته. احتمالاً تلاش شده با بهبود آیرودینامیکی کلاهک و کاهش وزن اون سرعت و برد موشک رو بیشتر کنن. دست کم 8 بار این موشک به طرف اهدافی در عربستان و امارات شلیک شده، ولی دست کم 7 بار اون توسط پاتریوت رهگیری شد. البته موشک برکان 3 بعدها ذوالفقار نامیده شد. موشک حاتم در سال 2022 رونمایی شد که شامل یک موشک بالستیک تک مرحله‌ای سوخت جامده که دارای کلاهک جدا شونده قابل هدایت در مرحله آخره که دارای بالشه هدایت مستقل بوده. این موشک بی‌شباهت به موشک خیبرشکن ایرانی نیست، ولی برد اون اعلام نشده. برد موشک خیبرشکن 1450 کیلومتره. البته یمنی‌ها بارها از راکت‌های توپخانه‌ای هدایت شونده نیز علیه اهدافی در داخل یمن استفاده کردند. از جمله این راکت‌ها بدر 1 پیه که شباهت بسیار به راکت فجر 5 هدایت شونده داره. این راکت دارای برد 130 کیلومتر و احتمالاً با کمک GPS هدایت میشه. دارای بالشه تعادل در عقب و بالشه هدایت در قسمت جلوه. بدر 210 میلیمتر قطر داره، اگرچه بسیار از منابع قطر اون رو 333 میلیمتر میدونن که قطر فجر 5. بدر اف دیگر راکت یمنی هاست که دارای کالیبر بزرگیه و به نظر یک نسخه کوتاه‌تر زلزال ایرانی باشه. این راکت 160 کیلومتر برد داشته و گفته شده دارای یک کلاهک ترکش شونده با 14,000 تیر ترکشه. بر اساس گفته یمنی‌ها این موشک با توچکای روس برابری میکنه. یک موشک دیگر یمنی‌ها نکار شبیه بدر اف و دارای 4 بالچه در جلوی موشکه. این موشک نیز همانند راکت بدر اف
دارای کلاهک انفجار مجاورتی ترکیب شونده است، ولی با داشتن سیستم هدایت دقت بالاتری داره و گفته شده دقت اون به 3 متر رسیده. موشک‌های چون قاسم یک نسخه یمنی فاتحه که دارای بالچه‌های انتهایی مشابه فاتح و دارای کلاهک جدا شونده و بالچه‌های هدایت نهایی مشابه فاتح 313 است. دیگر موشک یمنی‌ها که در سال 2023 به نامش گذاشته شد، موشکی به نام عقیل بود. این موشک دارای کلاهک جدا شونده و برد 1400 تا 1500 کیلومتره. موشک فلسطین 1 ژانویه سال 2024 توسط یمنی‌ها به نمایش آمد. موشک مورد نظر با برد 1800 کیلومتر باز بر اساس موشک‌های فاتح ایرانی توسعه یافته و شباهت بسیاری به موشک خیبرشکن ایرانی داره که تقریباً همین میزان نیز برد داره. موشک بالستیک فلسطین 2 موشک بالستیک فلسطین 2 یک موشک بالستیک میان برد با برد بیش از 2000 کیلومتر که دارای پیشرانی سوخت مایی است، ولی از یک کلاهک جدا شونده گلاید کننده استفاده میکنه. این کلاهک میتونه در فاز نهایی خود رو به 16 ماخ برسونه. این موشک به دلیل کلاهکش تفاوت بسیاری با موشک‌های قبلی یمنی‌ها داره. بدون شک یمنی‌ها بدون پشتیبانی ایران هرگز توان عملیاتی کردن موشک‌های قدیمی خود رو نداشتند، چه برسه به ساخت موشک‌های جدید. ایران به اونها هر فناوری که در زمینه موشک‌های بالستیک کروز بود تحویل داده. اونها با تبدیل موشک‌های بالستیک قدیمی با کمک ایران در مرحله اول پیش رفتند، ولی به زودی متوجه شدند که انتقال فناوری قطعات پهپاد و موشک‌های کروز آسان‌تره و برای همین سیاست از موشک بالستیک به کروز تغییر کرد. ممنونم که مثل همیشه تا انتهای برنامه با من همراه بودید. برای حمایت از ما کافیه این ویدیو رو لایک و کانال ما رو دنبال کنید. تا یه ویدیو دیگه، بدرود.